بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اینک ما درس خود را دوام می‌دهیم به عون الله سبحانه و تعالی از کتاب الاربعون النوویه للامام النووی، از کتاب یعنی 40 حدیث امام نووی الله رحمتش کند. درس امروزی ما الحديث الحادي والعشرون یعنی حدیث 21 می‌فرماید: عن ابي عمرو وقيل ابي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. يعني حديث 21 از ابو عمرو و یا ابو عمره سفیان ابن عبدالله الثقفی رضی الله عنه روایت میکنن که گفتم ای پیغمبر الله، برای من درباره اسلام آنچنان سخن پرمضمون و روشن بگو که غیر از تو درباره آن از شخصی دیگر نپرسم. قلی فی الاسلام قولا لا اسأل عنه احدا غیرک. یعنی برای من درباره اسلام آنچنان سخنی پرمضمون و روشن بگو که غیر از تو درباره آن از شخص دیگر نپرسم. قال، بعد از آن پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود: قل آمنت بالله، بگو به الله ایمان آوردم. یکم و اولین درجه باید که تو به الله ایمان آوردگی باشی. ثم استقیم، سپس در آن استوار باش، راست باش. معنای استقیم خیلی معنای بسیار دارد. اساساً یکی از معنی های آن است که ثم استقیم، بعد از آن تو پایبند آن باش یا که راست شو. خیلی که مأمور شدگی هستی انا همین خیل در ایمانت راست رو، اطاعت از امر الله کرده و از من کرده هاش کنار شده. اینه چی میگوین؟ اینه میگوین که شخصی که در راه الله مستقیم است، یعنی راست است. زنی که معنای استقامت این امتثال کل مأمور و اجتناب کل محظور میگوین، یعنی انجام دادن تمامی کارهایی که فرموده شدگی هستی و کنار شدن است از تمامی کارهایی که از اونها منع کرده شدگی هستی. در این کارها داخل می شود مثلا عملهایی که به قلب سر و کاردار می باشند و عملهایی می باشند که مثال گیریم به بدن سر و کاردار می باشد، مانند ایمان و اسلام و احسان و هاکذا. از الله سبحانه و تعالی مسئله داریم که ما و شما را در راه خودش ثابت قدم و یعنی که از زمره کسانی گرداند که ایشان استقامت را رعایت می‌کردگی باشند بعد از آمنت بالله گفتن. الحديث الحادي والعشرون عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. نكتفي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، والحمد لله رب العالمين.